شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وقتی که ما سخنان الله سبحانه و تعالی را نسبت پیامبرش میخوانیم که میگوید همانا تو راست خلق عظیم. وقتی که ما سخنان پیامبر صلی الله علیه و سلم را میشنویم جایی که او میگوید همانا بنده مؤمن به درجه نمازخوانان و روزه‌داران به وسیله خلق نیکو میرسد، آیا ما درک میکنیم که خلق نیکو نه تنها در رابطه با خانه و عائله میشود، بلکه در بعضی حالتها با مردم، در کوچه، در کتابخانه، در بازارها اخلاق باید در همه جا باشد، باید آداب باشد. امروز ما احتیاج بر آن داریم که اخلاق و رفتارمان را در جایهای جمعیتی به ترتیب درآوریم. چگونه شخص میتواند به درجه عالی تربیه باشد، خواه در مرکزهای سودا، در باغ‌ها و خیابان‌ها، در کشتی‌هایی که در بحرند و در جایهایی که مردم جمع میشوند؟ چگونه شخص باید حس دیگران را دقت دهد؟ چی باید کرد تا تو سبب آن نشوی که کسی مرکز سودا را ترک کند و یا جای جمعیتی و خیابان را به سبب تو، اخلاق تو، به سبب آزارت که تو رسانیدی، به سبب خصلت تو، به سبب یگان کرداری که ما انجام میدهیم یا صداهایی که ما میبرداریم؟ آیا همه اینها از اخلاق و تربیت نیست؟ برای همین برادران گرامی من، ما باید جدیتر مشغول به ترتیب آوردن آداب و اخلاقمان باشیم، با آدابی و نرمی که اسلام ما را بر آن تشویق میکند. چون اسلام ما را آداب خوراک خوردن را آموزانید، آداب گفتگو، خواب، مجلس، خرید و فروش، آداب چیزی گرفتن و یا چیزی دادن، به همه اینها ما باید در همه جای عمل کنیم. برای صاحب خلق عظیم شدن لازم است که شخص با دیگران در حساب باشد، آنها را حرمت کند، حق آنها را دهد. زمانی که شخص دیگران را حرمت میکند، او با این کارش گویا خودش را حرمت کرده است. بعضی ها میگویند که ای برادر، در ما از خارج مهمان ها می آیند و ما را حرمت و احترام نمی کنند. ما با آنها میگوییم که اگر ما سر اول خودمون را حرمت میکردیم، پس آنها نیز ما را حرمت و احترام میکردند. همین طور کسی که به خودش حرمت و احترام داشته باشد، او را مردم نیز حرمت و احترام میکنند. من بار دیگر میگویم که ما به خوشفعلی، اخلاق و آداب در جایهای جمعیتی نیاز داریم. از الله طلب آن را دارم که برایمان کمک کند بر آن چیزی که خودش دوست می‌دارد